هستم از پژوهشکده تاریخ علم دانشگاه تهران و امروز قرار هست که درباره تاریخ مواجهه نخبه‌های دینی به ویژه علمای امامیه توی دوره قاجار با علم جدید و شیوهی که با این علم جدید مواجه میشن میخوایم که صحبت بکنیم. صحبت‌های امروز من از یه طرف به تاریخ علم مربوط میشه، از طرف دیگه به تاریخ دوران قاجار مرتبط هستش و بحث من صرفا بحثی تاریخی، خیلی با جنبه‌های الهیاتی یا فلسفی مواجهه علم و دین کاری ندارم. فکر میکنم که آشنایی بهتر با این حوزه در واقع علم و دین از جهت تاریخی میتونه همیشه راهگشا باشه، بصیرت خیلی بیشتری به ما میده تا اینکه بتونیم در این مواجهه، حالا چه مواجهه‌های فلسفی چه اجتماعی و از جهات مختلف، شکل بهتر و دقیق‌تری پیدا بکنه. خب من با اجازهتون کامنت ها رو میبندم، بعد آخر عرایزم دوباره باز میکنم، در خدمت سوالات هستم. اجازه بدید که من نوت هایی که آماده کردم رو هم جلوی خودم بیارم. نوت ها رو این مقدار طول کشید تا این نوت ها آماده بشه. الان که اینها آماده بشه بعد من میتونم با دقت بیشتری در خدمت شما باشم. و این مدتی هست، شاید 2-3 سالی شده یا شاید کمتر، که دارم روی مواجهه علما، نه فقط علما، نخبه‌های دینی مختلف با نظریه‌های علمی کار میکنم، چه نظریه تکامل و چه نظریه خورشید مرکزی. چون که حالا نظریه خورشید مرکزی که نظریه قدیمی تری بوده، نسبتاً از قرن 17 میلادی نظریه مطرح شده بوده و چند قرن قبل از اینکه وارد ایران بشه تو اروپا این نظریه مطرح شده بوده، دعواها اونجا اتفاق افتاده بوده، حالا مواجهه کلیسا با این نظریه و مواجهه بقیه منجمان و فلاسفه با این نظریه اتفاق میفته و بعد از تموم شدن تمام این ماجراها و دعواهای بین دانشمندان مختلف، دیگه زمانی که در ایران میرسه در قرن 19 همه اروپایی ها و فرنگی ها به این نظریه خورشید مرکزی قائل بودن و در اون زمان وارد ایران میشه به عنوان یک نظریه قطعا درست، در حالی که در مورد نظریه تکامل اینطور نیست. یعنی از زمانی که این نظریه آهسته آهسته وارد جهان اسلام میشه و بعد به دست ایرانیان میرسه، مدت زمان خیلی زیادی نمیگذره و همون زمان در خود اروپا هم در حال بحث و بررسی هستن که اصلا این نظریه درست هست، چه ویژگی هایی داره. خود داروین با سالها در ویرایش های جدیدی که از کتابش می آورده دائما حرفایی میزده که ممکن بوده که با نظریات قبلی خودش تفاوت داشته باشه و این جریان زنده تاریخی خیلی آهسته آهسته حرکت میکرد تا به ایران برسه، برخلاف نجوم که کارها تموم شده بود و اصل نظریه خورشید مرکزی و قوانین کپلر تثبیت شده بود و به ایران اومد و دیگه جنگی بین علم و دین در اروپا وجود نداشت. دقت می‌کنید، ولی درباره جنگی بین نجوم جدید و دین در اروپا وجود نداشت. خب در ایران دوره قاجار ما چند سنخ مختلف از نخبه‌های دینی داریم. علمای امامیه حوزه‌های علمیه شیعه تو نجف و کربلا هستن، علمای شیخیه هستن که علمای شیخیه رو ما با علمای امامیه باید متوجه باشیم که اینا کاملا دو طیف مختلفن. درسته که علمای شیخیه از میان علمای امامیه انشعاب پیدا کردن و در کربلا، در حوزه‌های علمیه کربلا و نجف این اتفاق افتاد، ولی به هر حال چون که کار به جای به این رسید که همدیگه رو تکفیر کردن و دیگه همدیگه رو اصلا قبول نداشتن، که فرقه جدیدی در اسلام اصلا به وجود اومد به نام علمای شیخیه و در خیلی چیزهای دیگه هم با همدیگه تفاوت
کردن، از جمله در مواجههشون با علم جدید. نخبه‌های مذهبی دیگه‌ای که وجود داشتن اقطاب صوفیان، حالا به ویژه دو طریقه نعمت اللهیه و ذهبیه، اینا خودشون خیلی در واقع برای خودشون کلی طرفدار داشتن و خیلی گروهیایی داشتن. روشنفکران دینی رو هم ما میتونیم کنار اینا بذاریم. علاوه بر اینها ما میتونیم مثلا اسماعیلیه های حاضر در ایران رو در نظر بگیریم. بعد آهسته آهسته با ایجاد شدن بابیه و بهاییت، اونها هم در واقع یه جور فرقه دیگه‌ای بودن که اونها به شکل دیگه‌ای با علم جدید شروع کردن به مواجهه. اینا شاید اصلی ترین گروه های دینی توی ایران باشن، ولی خب به هر حال تعداد فرق و افکار و شکل‌های مختلف و راه‌های رسیدن به خدا خیلی متعدد بوده همیشه و اون دوران از همیشه بیشتر. خب شاید در نگاه اول تصور ما این باشه که علمای امامیه، حالا ما الان فعلا می‌خوایم متمرکز روی علمای امامیه بشیم. علمای امامیه در مواجههشون با علم جدید، مخصوصا با نظریه خورشید مرکزی، مخالفت صفر کردن و گفتن اصلا ما این حرفای جدید رو قبول نداریم، ما فقط نظریه زمین مرکزی بطلمیوس رو قبول داریم. کلیشه مواجهه گالیله و کلیسای کاتولیک، این کلیشه‌ایه که خیلی ها در مورد مواجهه علمای شیعه در قرن 19 با نجوم جدید ازش حرف میزنن. حتی بعضی پژوهشگران خیلی در واقع دقیق متاسفانه دچار این تفکر شدن و مخصوصا مخالفت‌های علمای شیخیه با نظریه خورشید مرکزی رو به جای مواجهه علمای امامیه با نظریه خورشید مرکزی جا زدن، در حالی که خب اینا کاملا دو تا فرقه متفاوت بودن و دیگه از هم دیگه قابل تفکیک بودن کاملا. به خاطر همین تصور خیلی اینجوریه که همونطور که مثلا خیلی گمان میکنن که علما علیه نجوم جدید فتوا دادن، اونا حرام اعلام کردن، کسی به این اصلا اعتقاد پیدا بکنه اصلا از دین خارج شده. اینا در واقع ممکنه تصوراتی باشه، قضاوت‌های رایجی باشه که در مورد مواجهه علما با نجوم جدید ممکن تصور بشه. علما برای دفاع از نجوم قدیم در برابر نجوم جدید مثلا بسیار تلاش کردن. علما آیات و روایات رو منطبق با نجوم زمین مرکزی میدونستن. این هم دوباره یکی دیگه از اون قضاوت‌هایی که ممکنه وجود داشته باشه. و یکی دیگه از قضاوت‌هایی که وجود داره توی مقالات و کتاب‌ها نوشته شده اینه که علما به تنجیم یا طالع‌بینی باور داشتن و چون به تنجیم و طالع‌بینی باور داشتن و نجوم جدید مخالف تنجیم و طالع‌بینی بود، به خاطر همین با نجوم جدید هم مخالف. این هم دوباره یه چیز دیگه گفته شد. یا اینکه علما چون انسان رو اشرف مخلوقات میدونستن، در نتیجه نمیتونستن قبول بکنن که انسان در مرکز کائنات نباشه. به خاطر همین با نظریه خورشید مرکزی مخالف بودن. به خاطر همین و اصلا ریشش به اینه که علما با هر اندیشه یا ابزار جدیدی مخالفت کردن. این هم در واقع یکی دیگه از ادعاهای مرسوم یا قضاوت رایج در مورد مواجهه علما با نجوم جدید. خب با این قضاوت‌ها ما اگه بریم سراغ متون قدیمی که از دوره قاجار به دست ما رسیده، چون به هر حال مواجهه ما ایرانی‌ها با نجوم جدید به طور جدی از دوران فتحعلی شاه بوده. از اون زمان هست که اولین رساله‌ها تو این زمینه نوشته شده، حالا به زبان فارسی مخصوصا. قبل از اون یکی دو تا ما رساله فارسی داریم که خارج از ایران نوشته شده، معلوم هم نیست که چقدر خونده شده باشه، ولی از توی دوره قاجار و توی دوره فتحعلی شاه و اینها ما یه سری سفرنامه داریم، ایرانیانی که سفر کردن و رفتن جای دیگه و نظریات نجومی جدید رو توی کتاباشون اسم بردن، توصیف کردن. یا از اون بالاتر کسایی که اومدن نجوم جدید رو مثلا کتابی از فرانسوی به فارسی در زمینه نجوم جدید ترجمه کردن، یعنی همراه استدلال‌ها و در واقع مباحث علمی تری که در این زمینه وجود داره رو توی کتاب خودشون آوردن. خب آیا علما در مواجهه با نجوم جدید محکم ایستادن و کاملا ردش کردن؟ چیزی که ما نگاه میکنیم توی متون، توی اخبار و روزنامه‌ها، توی رسائل، اینجوری نیست که علما فتوای علیه نجوم جدید داده باشن. فتوا یعنی مثلا میگن حرام است، اعتقاد پیدا کردن با این حرام است. جایی هم حتی نمیبینیم که مخالفت علنی کرده باشن به عنوان اینکه این خلاف دین است. به هیچ عنوان.
یکی دو تا از علما با نظریه زمین خورشید مرکزی مخالفت کردن، ولی وقتی ما میریم روی کتابشون و رساله‌شون رو نگاه میکنیم میبینیم که در واقع مخالفت اونها از جنس مخالفتیه که چون فلسفه بلد بودن، فلسفه ارسطویی بلد بودن، از روی دانش فلسفیشون و دانش نجومی که داشتن دارن با این نظریه مخالفت میکنن، نه از جهت دینی. یعنی نمیان مثلا به آیات و روایات یا به عقاید اسلامی ارجاع بدن و بر اساس اونها نظریه خورشید مرکزی رو رد بکنن، بلکه نه، میگن که مثلا بر اساس فلسفه ارسطو مثلا اگه حرکت زمین محاله، مثلا یه همچین نظریه. این خیلی متفاوته با اینکه در واقع اللحاظ دینی و شرعی اون رو رد کرده باشن. دو نفر مثلا ملا مهدی نراقی تو کتاب المستقصی فی الهیئه که اصلا کتاب نجومی و ریاضی در هیئته، و همچنین کتاب آیات بینات محمد حسین شهرستانی که حالا ملا مهدی نراقی مال دوره زندیه است و محمد حسین شهرستانی مال خیلی دوره جدیدتریه. کتابش رو تو 1299 قمری نوشته، یعنی یه مقدار چند دهه قبل از مشروطه نوشته. مثلا محمد حسین شهرستانی تو کتابش نوشته که مخالفت با خورشید مرکزی نوشته که در هیچ آیه یا خبری تعیین وضع هیئت افلاک نشده، بلکه ظاهر بعضی آیات آن است که ثوابت در آسمان اول است و معلوم نیست که مراد از سما در آیه همین افلاکی باشد که اهل هیئت اثبات کرده اند. بیان این امور وضع شرع مطهر بر بیان این امور نیست و در آن بر وفق لسان و معتقد مخاطبین جریان نموده و در طی آیات و اخبار اشاره به واقع هست، ولی چون مقصود به ذات نبوده از افهام مخاطبین دور بوده تصریح ننموده و اصل مقصد ایشان ارشاد به امور دین است. در واقع اون تفکیکی که ما تو بیان گالیله هم دیدیم که دین برای اینه که انسان‌ها هدایت پیدا بکنن و بتونن به مثلا بهشت برن، ولی علم برای هدایت بشر به بهشت و سعادت این دنیایی آخروی نیست، بلکه علم چیزیست که به ما کمک میکنه که طبیعت رو بشناسیم. و این تمایز رو محمد حسین شهرستانی میگه با اینکه با نظریه خورشید مرکزی موافق نیست، ولی میگه این عقیده منه بر اساس فلسفه ارسطویی این مقابل قبول نیستش، نه اینکه مثلا با آیات و روایات ما در تعارض قرار. کلیشه دومی که ازش صحبت کردیم اینه که در آیات و روایات اسلامی چیزایی نوشته شده که با نجوم بطلمیوسی چون سازگار بوده علما با نجوم بطلمیوسی رو قبول داشتن، به خاطر همین نجوم جدید کوپرنیکی یعنی نجوم خورشید مرکزی رو باهاش دشمن بودن. این واقعا اینطوره. وقتی ما میریم تو آیات و روایات نگاه میکنیم میبینیم که این آیات و روایات اصلا با نجوم قدیم هم سازگار نیست. مثلا فرض بکنید در آیه اومده که زمین روی شاخ گاو، در روایت اومده که زمین روی شاخ گاو. خب در نجوم قدیم، در نجوم بطلمیوسی معتقد بودن که زمین کره‌ای است در مرکز عالم قرار گرفته، معلق در مرکز عالم و دور تا دورش رو هوا و اینها گرفته و بعد افلاک دور تا دور اینو گرفتن و اصلا شاخ گاوی در کار نیست در مثلا نجوم بطلمیوسی. یا مثلا فرض کنید روایت داریم که خسوف و کسوف به خاطر اینه که خورشید میفته توی دریایی که بین آسمان و زمینه. دقت میکنید در حالی که خب بطلمیوس و همه منجمان دوره اسلامی میدونستن که کسوف و خسوف به خاطر افتادن سایه زمین روی ماه یا سایه ماه روی زمینه، یعنی هیچ ربطی به دریایی بین آسمان ها و زمین نداره. این نظریه بطلمیوس بوده و همه منجمان جهان اسلام. در نتیجه این روایت هم رو ببینیم سازگار نیست. حتی تو آیات قرآن با همین که نگاه میکنیم مثلا در آیات قرآن از 7 آسمان و 7 زمین صحبت شده، در حالی که در نجوم بطلمیوسی تعداد افلاک 9 تا فلک بود و 7 تا نبود. یا زمین رو کروی میدونستن در نجوم بطلمیوسی، در حالی که در ظاهر آیه قرآن این هستش که فانظروا الی الارض کیف سطحت، به زمین نگاه کنید که چگونه مسطح شده. دانشمندان علمای جهان اسلام به واسطه اینکه میدونستن که زمین کرویه این آیه رو معنی دیگه ازش برداشت میکردن و میگفتن آیه سطحت به معنی گسترانیدن هم هست و این آیه داره میگه که به زمین نگاه کنید که چگونه آن را گسترانیدیم. دقت میکنید؟ یعنی میخوام بگم که اتفاقا آیات و روایات با نجوم بطلمیوسی هم سازگار نبوده که بگیم که چون که علما آیات و روایات خونده بودن میگفتن نجوم بطلمیوسی رو ما قبول داریم و نجوم جدید رو قبول نمیکنیم. نه، همچین چیزی نمیشه به این راحتی ها پیدا کرد.
تنجیم. آیا علمای ما به واسطه دلبستگی به تنجیم و طالع‌بینی با نجوم جدید مخالف بودن؟ مثلا استدلال شده که در کتاب اختیارات الایام علامه مجلسی سعد و نحس ایام گفته شده و این طالع‌بینی است. در نتیجه علمای ما به طالع‌بینی اعتقاد داشتن، علمای امامیه به طالع‌بینی اعتقاد داشتن و به واسطه اعتقاد به طالع‌بینی طرفدار نجوم بطلمیوسی بودن و نجوم جدید رو قبول نداشتن. خب وقتی ما میریم نگاه میکنیم توی آثار علما میبینیم که برعکسش اتفاقا، یعنی معمولا طالع‌بینی رو تحریم کردن. مثلا فرض بکنید که شیخ مرتضی انصاری یکی از بزرگترین علمای دوره ناصری توی کتاب مکاسب طالع‌بینی رو تحریم کرده و فقط گفته در صورتی اجازه داره کسی به طالبین ها مراجعه کنه که حرف طالبین رو قطعی نگیره، بدونه که همیشه با دعا و صدقه میشه مثلا تغییر داد قضا رو، و به این همین دلیل خیلی اعتقادی نداشت. و یا مثلا وقتی به کتاب اختیارات الایام علامه مجلسی نگاه میکنیم میبینیم که اصلا هیچ خبری از طالع‌بینی به معنای مرسوم کلمه اصلا توش نیست، بلکه چیزی که تو این کتاب هست آیات و روایاتی است، مخصوصا روایاتی است که سعد و نحس ایام رو بیان میکنه. یعنی مثلا میگه دوشنبه فلان کار خوبه، سه شنبه بهمان کار خوبه، اول ماه این کارو بکنید، دوم ماه این کارو بکنید. در مورد این صحبت کرده که عبارتی که خودش استفاده کرده تو مقدمه‌اش، چون کتابو به مقدمه فارسی داره، در مقدمه علامه مجلسی می‌نویسه که جمعی از خواص شیعیان که در جمعی امور متابعت پیشوایان دین را لازم می‌دانند به این رساله رجوع نموده به اختیارات ساعات نجومیه که مذموم است محتاج نباشند. یعنی میگه مؤمنین نرن سراغ منجمای طالبین، بلکه بیان صرفا سعد و نحس ایام را توی این کتاب یاد بگیرن. خب اینجا پس نمیتونیم از این برداشت بکنیم که نسبت از این بر اساس این کتاب علما به طالع‌بینی بطلمیوسی اعتقاد داشتن. یه نوع طالع‌بینی هست تو این کتاب، ولی طالع‌بینی بطلمیوسی نیست، یه جور طالع‌بینی دینی اعتقادی است، یعنی بر اساس آیات و روایات شما فقط سعد و نحس ایام رو در بیارید. در نتیجه این همچین چیزی هم اتفاق ظاهرا نیست که نیفتاد. ماجرا در واقع درست برعکسه. داستان اینطوریه که علما تا مدت‌ها در مواجهه با نجوم جدید سکوت کردن، مخالفتی نکردن، به نظرشون میومد که متولی این امر نیستن، مثلا قرار نیستش که کیهان شناسی رو به مردم یاد بدن، قرار چیز دیگه به مردم یاد بدن. تا اینکه یکی از علما به نام هبت الدین شهرستانی کتابی نوشت در سال 1328، چند سال بعد از مشروطه، 1328 قمری، به نام الهیئة بالاسلام. توی اون کتاب اصلا داستان رو برعکس کرد، گفت اساسا تمام آیات و روایات اسلامی مطابق با نجوم جدید. اتفاقا ما وقتی نجوم جدید رو میخونیم میفهمیم که چقدر سازگاره با آیات و روایات ما. مثلا چی؟ مثلا همون روایتی که من گفتم که زمین رو شاخ گاوه، این روایت زمین رو شاخ گاوه به نظر هبت الدین شهرستانی معنیش اینه که شاخ گاو چون حالت بیضی داره میتونه زمین و زمین اگه روی شاخ گاو قرار گرفته باشه مثل یه بیضی میشه. خب این همون نظریه قانون اول کپلره که میگه که زمین در یک مدار بیضی به دور خورشید میچرخه. به نظر این برداشتیه که هبت الدین شهرستانی ازش دفاع میکنه و میگه که نگاه کنید در این روایت اشاره به این نظریه جدید. یا مثلا اگر در آیه گفته شده که الشمس و آیه گفته شده که یسبحون، حالا دقیق آیه رو فراموش کردم، الشمس و خورشید و ما کلون فی فلک یسبحون، هر کدام در فلکی تسبیح میگویند. یه معنی دیگه یسبحون شناور بودن، درست شد. و این باز دوباره هبت الدین شهرستانی میگه که این آیه باز داره اشاره میکنه به همون حرکت سیارات تو مدارهایی، چون توی فلک در قدیم، در نجوم قدیم فلک قائل بودن. فلک یعنی جسم کروی بسیار سفت که سیاره به محیطش چسبیده، فلک میچرخه، مرکز فلک هم زمینه، فلک میچرخه و سیاره‌ای که بهش چسبیده رو میچرخونه. خب این در نجوم قدیم بهش اعتقاد داشتن. در حالی که اگر بخواد
شناور باشه دیگه فلکی نباید وجود داشته باشه، فلک به اون معنای نجوم قدیم. به خاطر همین هبت‌الدین میگه اینجا فلک اساسا در این آیه ربطی به فلک به معنای نجوم قدیم نداره، اینجا منظور مداره که در خلأه و اینا تو خلأ شناورن، داره همون دوباره قوانین کپلر رو اشاره میکنه. این برداشتایی که هبت‌الدین شهرستانی میکنه. این کتاب خیلی خونده میشه، مخصوصا بسیاری از علما، حتی علمای بزرگی مثلا مثل ابوالقاسم خویی، آیت الله خویی این کتاب رو میخونه، تو کتاب تفسیرش استفاده میکنه. بعضی علما البته موافق زیاد نبودن، مثلا شما در تفسیر المیزان اینجور تطبیق دادنهای آیات رو با نجوم جدید نمیبینید، ولی تو بعضی کتاب‌ها خیلی این مسئله وارد شد، مخصوصا توی کتابی مثل تفسیر نمونه. تفسیر نمونه که آیت الله مکارم شیرازی نوشتن به همراه گروهی از مفسران و همکاران. این کتاب در طی سالها در دهه 60 شمسی منتشر شد و کتابی است که مفصلا داره در مورد اینجور تطبیق‌ها صحبت میکنه، پر از در واقع تطبیق دادن نجوم جدید با علوم جدید با از خدمت شما که با آیات و روایات اسلام. و این اصلا جریانی میشه دیگه که این جریانی که ما همین امروز هم داریم، یعنی میبینیم که مثلا برنامه‌های تلویزیونی ساخته میشه، توی کتاب‌های درسی میاد و توی کتاب‌های مختلفی نوشته میشه و مفهومی که ما بهش میگیم مفهوم اعجاز علمی. مفهوم اعجاز علمی توی تمدن اسلامی وجود نداشته، خیلی متأخره. توی شیعه شد اولین کسی که این موضوع رو بزرگ میکنه هبت‌الدین شهرستانی از چند سال پس از انقلاب مشروطه هم حتی این کارو میکنه، خیلی هم حتی قدیمی محسوب نمیشه. ولی خب خیلی این مسئله مورد توجه قرار میگیره و آدم‌های زیادی این رو سعی میکنن که دنبال بکنن و کتاب‌های تفسیر مختلفی تو این زمینه نوشته میشه و امروز یکی از زنده ترین جریان‌های تفسیری علمای شیعه حساب میشه، بحث اعجاز علمی. ولی آیا این اولین بار به ذهن هبت‌الدین شهرستانی رسیده بود این مسئله که اینطوری میشه از آیات و روایات استفاده کرد برای تبلیغ دین؟ یعنی کاری که اینجا هبت‌الدین کرده از این جنس هستش که شما علم جدید میاد و در نگاه اول شاید تهدیدی باشه برای اعتقادات سنتی، ولی اتفاقی که میفته برعکسه. هبت‌الدین میاد از این تهدید به عنوان یک فرصت استفاده میکنه و تبدیل میشه به اینکه ما نه تنها این دانش جدید مضر نیست به حال علم و دانش ما و به حال عقاید دینی ما، بلکه بهترین وسیله برای نشان دادن حقانیت عقاید شیعی و اسلامی است. یعنی کاملا کاربردش برعکس اون چیزی میشه که ما فکر میکنیم. تصوری ممکنه این شکلی باشه که مثلا همون کلیشه گالیله و کلیسا اتفاق افتاده، در حالی که اصلا اینطور نیست. یعنی ما الان دیدیم که نه انگیزه‌ای داشتن علمای ما، نه هیچ وقت مخالفتی کردن و بعد از یه مدت دوران سکوت ما یک شرایطی اصلا متفاوتی رو می‌بینیم و علمای مختلف پس از هبت‌الدین میان و از این علم جدید برای تبلیغ دین و نشون دادن حقانیت دین مذهب تشیع استفاده می‌کنن. ولی آیا این فقط به ذهن هبت‌الدین شهرستانی رسیده بود یا اینکه مثلا در میان اهل سنت هم این مسئله وجود داره؟ خب واقعیت اینه که داستان بله اینطوری است. یعنی قبل از هبت‌الدین افراد دیگری این مسئله رو شروع کرده بودن که شاید بتونیم بزرگترین اونها رو محمد عبدوه بدانیم. محمد عبدوه شاید بدونید شیخ الازهر بوده، یه مدتی شاگرد سید جمال اسدآبادی بوده و او اصلا آغاز کننده بحث اعجاز علمی و تطبیق دادن آیات قرآن با نظریات علمی جدید اروپایی بود. سالها دهه‌ها قبل از هبت‌الدین شهرستانی او این کار رو در کتاب تفسیر المنار شروع کرده بود که سال 1906 این در واقع شروع میشه به چاپ شدن. البته خیلی هم قبل‌تر از هبت‌الدین نیست، ولی به هر حال هبت‌الدین تو که محمد عبدوه در کتاب تفسیر المنار خودش معتقد بوده که
اصلا در آیات قرآن میتونیم از قبل ببینیم بسیاری از دستاوردهای علمی جدید رو. کاری که هبت‌الدین کرد بیشتر متمرکز روی نجوم بود، ولی و همچنین هبت‌الدین تمرکز دیگه‌ای هم روی روایات شیعی داشت، در حالی که محمد عبده خب شیعه نبود، به روایات شیعی کاری نداشت و فقط اگر هم از روایات استفاده میکرد از روایات نبوی استفاده میکرد و به ویژه تمرکزش روی آیات قرآن. و باز ما میبینیم که تو فضای اهل سنت هم داستان به این شکل پیش میاد که اصلا کلیشه گالیله و کلیسا اتفاق نمیفته، بلکه داستان تبدیل میشه به استفاده کردن از این به عنوان ابزاری برای تبلیغ دین. ولی شاید به نظرتون بیاد که چرا من از توی عنوان سخنرانی چرا از اصطلاح سلاح استفاده کردم، چرا گفتم سلاح دین، سلاح علم جدید، چرا علما از این وسیله به عنوان یک سلاح استفاده کردن. اصطلاح سلاح مال در واقع علمای ما نیست اتفاقا، به خاطر اینکه قبل از اینکه مسلمان‌ها این کارو بکنن خود مسیحی‌ها شروع کرده بودن از علم جدید برای تبلیغ دین خودشون هم استفاده بکنن. مثلا ما می‌بینیم که اولین کسانی که علم جدید رو، آموزش علوم جدید رو توی ایران آورده بودن هیئت‌های تبشیری بودن. می‌دونیم که از دوران فتحعلی‌شاه هیئت‌های تبشیری فرانسوی و بعد آمریکایی توی ایران حضور پیدا کرد و مدرسه‌هایی ساختن. توی اون مدرسه‌ها علوم جدید آموزش می‌دادن. البته در ابتدا شاگردانشون فقط شاگردان مسیحی بودن و فقط مسیحی‌های ایران رو جذب می‌کردن. به خاطر همین بسیاری از این مدارس تو ارومیه و اینها تأسیس شده بود که مسیحیان آشوری بیشتری داشت و همچنین مسیحیان ارمنی بیشتری داشت و هدفشون به طور مستقیم این نبود، بلکه می‌خواستن که مذاهب مختلف مسیحیت رو به مذهب کاتولیک در بیارن. فرانسوی‌ها، آمریکاییان می‌خواستن اونها رو به مذهب پروتستان در بیارن، مذهبی که توی آمریکا اون زمان بیشتر رواج داشت و فکر می‌کردن که با از طریق آموزش علمی میشه این کارو کرد. ولی آهسته آهسته بچه‌های مسلمونا رو هم توی این مدرسه راه میدن، البته با حفظ شرایطی، چون علما اون موقع خیلی حواسشون جمع بود که اینطور نشه که بچه‌های مسلمونا برن توی اینجور مدارس آموزش مسیحی ببینن. به خاطر همین این بچه‌های مسلمان اگه توی مدرسه ها میرفتن هیچ وقت آموزش مسیحی نمیدیدن، بلکه کلاس مشخص جداگانه‌ای برای آموزش‌های اسلامی و زبان عربی داشتن و حتی مثلا یه آخوندی چیزی میرفته توی این مدرسه ها برای بچه مسلمان درس دینیشون رو میداده، نماز روزهشون رو بهشون یاد میداده و اینها توی این مدرسه ها فقط قرار بود که فیزیک شیمی جدید یاد بگیرن. ولی خیلی جالبه، یکی از در واقع بزرگان رهبران این هیئت‌های تبشیری در ایران که اسمش بوده اوژن بوره، از هیئت‌های فرانسوی بوده، توی سال 1838 توی نامه‌ای که برای یک کسی نوشته چون این عبارتی رو به کار برده، گفته که محمدگرایی، یعنی همون اسلام، حالا به اصطلاح او محمدنیسم، مذهبی است که بالاخره نابود میشه، چون مذهبی غیر طبیعی و غیر اجتماعی است و بالاخره قرار نابود بشه. ولی بهترین روش برای نابود کردنش استفاده کردن از سلاح علمه. ما با سلاح علم جدید میایم توی اینجا و اصلا قرار نیست که اینا رو تبلیغ مسیحی بکنیم. فقط کافیه که مسلمان‌ها ببینن که ما چه پیشرفت‌های علمی کردیم، مسیحی‌ها، ملت عیسوی چه پیشرفت‌های علمی کردن، خودشون همینجوری خود به خود میان مسیحی میشن. لزومی نداره ما تبلیغ کنیم اصلا. به خاطر همین توی این مدارس اصلا تبلیغ نمی‌کردن. گفتن هر کی توی مدرسه بیاد ما مجانی تمام خرجش رو میدیم. اگر هم مسلمانه اصلا آموزش مسیحی لازم نیست ببینه، صرفا بیاد بشینه آموزش مذهبی اسلامی خودش رو ببینه، فقط بیاد تو کلاسای ما فیزیک شیمی یاد بگیره، مثلا فرانسوی هم زبان جدید هم یاد بگیره که خب خیلی میتونه براش تو کارهای اداری و اینا مفید باشه و ما اصلا نمیخوایم کسی رو مسیحی بکنیم. ولی واقعا واقعیت این بود که ته ذهنشون این شکلی بود که ما میتونیم از این طریق آدم‌ها رو مسیحی بکنیم. یعنی بیایم علم جدید بهشون آموزش بدیم، آدم‌ها ببینن که اینا مال ما ملت مسیحی است، خود به خود میان مسیحی.
این اتفاق کی افتاده؟ سال 1838، یعنی مال اواخر دوران فتحعلی شاه و دوران محمد شاه به ویژه. دوران محمد شاه فکر کنم یا دوران اواخر فتحعلی شاه یا توی دوره محمد شاه. مخصوصا چون دوره محمد شاه دورانی که این هیئت‌های تبشیری خیلی دستشون باز بود. اون موقع وزیر محمد شاه حاج میرزا آقاسی یا یک صوفی بود که خب به هر حال صوفیان که میدونید که خب با علما خیلی میونه خوبی نداشتن، به خاطر هم یه جور آزادی مذهبی هم تو ایران بیشتر رواج پیدا کرده بود و خیلی دست و بال این هیئت‌های تبشیری هم بازتر بود و خیلی بیشتر میتونستن فعالیت داشته باشن. خب پس داستان اصلا برمیگرده به اینکه ما اصلا از علم جدید به جای اینکه تهدید باشه ازش به عنوان یک فرصت استفاده بکنیم. اول از همه خود مسیحی‌ها پیدا کرده بودن و توی هیئت‌های تبشیریشون به کار می‌بردن و بعد خود مسلمان‌ها از شروع کردن از این راهکار استفاده کردن. البته خب می‌بینید که راهکارشون یه مقداری فرق داره. مسیحی‌ها نمی‌مدن بگن که البته چرا یه شواهدی هم حتی داریم که بعضی از مسیحی‌هایی که اومده بودن تو ایران اونها حتی میگفتن که ببینید تو کتاب مقدس نجوم جدید اومده، که یکی از اونها که حالا قدیمی‌تر از اوژن بوره هم بوده پیترو دلاواله است که حالا من الان به بنافش اشاره بکنم. دلاواله شاید اسمش به گوشتون خورده باشه، جهانگرد ایتالیاییه که تو دوره صفوی به ایران اومده، 1658 میلادی به ایران اومده، تو دوران شاه عباس بوده در ایران. توی سفرنامه‌اش گفته که من در ایران که آمدم با یه منجم ایرانی آشنا شده در لار به نام زین‌الدین لاری. خیلی هم از توان علمی و نجومی زین‌الدین لاری حرف زد. بعد از اینکه از پیش زین‌الدین لاری میره به هندوستان و در هندوستان رساله ای رو ترجمه میکنه به زبان فارسی در زمینه نجوم جدید. و توی اون کتاب نجوم جدیدش میاد نجوم جدید رو به زبان فارسی برای زین‌الدین لاری توضیح میده و در ادامهش هم میخواسته بگه که این نجوم با آنچه که در کتاب مقدس عهد عتیق اومده سازگار. بعد اینو میفرسته واسه لاری. حالا ما دیگه نمیدونیم مثلا زین‌الدین لاری این رساله رو دریافت کرد یا نکرد. ما هیچی از زین‌الدین لاری نمیدونیم به جز یکی دو تا در واقع شاهد خیلی کوچیک. چیزی که ما الان میدونیم از اینه که این رساله توی کتابخونه واتیکان پیدا شد. دکتر امیر ارجمند زحمت کشیدن رو چاپ کردن، توی مجله خودمون، مجله پژوهشکده تاریخ علم منتشر شد و این مقاله رو که شما میخونید میبینید که چقدر داره سعی میکنه که از نجوم جدید برای مسیحی کردن خواننده استفاده بکنه. یعنی دارم میگم داستان از تو خود همون قرن 17 یعنی یکی دو دهه بعد از محاکمه گالیله در ایتالیا، شاید دیگه یکی دو دهه بعد از محاکمه گالیله، همون در واقع کلیسای کاتولیک که دشمن نجوم جدید بود خودش میاد و رساله‌ای در زمینه نجوم جدید می‌نویسه. البته این رساله نجوم کوپرنیکی رو تبلیغ نمی‌کنه، نجوم تیکو براهه رو تبلیغ می‌کنه، ولی خب به هر حال از تلسکوپ گالیله صحبت می‌کنه و میگه که با این تلسکوپ وقتی رصد می‌کنیم معلوم میشه که مثلا زهره و عطارد دور زمین نمی‌گردن. پس نظریه بطلمیوسی حتما غلطه. جالب هم هستش که ایشون اولین کسیه که برای کلمه تلسکوپ اومده معادل فارسی درست کرده. فکر کنید یه آدمی که حالا مثلا چند سال تازه فارسی یاد گرفته ایتالیایی میاد و براش یه کلمه میذاره برای تلسکوپ میگه چشمک دراز، اصطلاحی که برای تلسکوپ میگذاره و این اولین شاید نخستین باری باشه که کسی تلاش کرده یک اصطلاح فارسی بسازه برای یه ابزار علمی تکنولوژیکی جدید. خب پس ببینیم که چقدر این قدمت داره. خود کلیسای کاتولیک که دشمن گالیله بود شروع کرده بود این مثلا، بعد اینا اومده و بعد رسیده به زمان هیبت‌الدین شهرستانی. هیبت‌الدین شهرستانی از ماجرای کلیشه گالیله و کلیسا آگاه بوده و همین آگاهی اصلا به شاه کمک میکنه که بیاد برخورد کاملا متفاوتی بکنه. توی کتابش اصلا این عبارت رو آورده که بله کلیسای کاتولیک با گالیله دشمنی کرد، هنوز هم در اروپا دانشمندانی که میخواهن نظریات جدید بیارن میترسن که نظریاتشون رو مطرح بکنن، کسی باشون مخالفت بکنه، میترسن تکفیر بشن و
ولی در اسلام اینطوری نیست. در اسلام همه چیز برعکس اوناست، بلکه ما اصلا از علم جدید استقبال میکنیم به خاطر اینکه اصلا در نجوم ما همچین چیزی اومده. خب فکر کنم که یه 45 دقیقه‌ای شد که دارم وقتتون رو میگیرم. فکر کنم زمان مناسبی باشه که نقطه سر خطی بگذاریم و بریم سراغ سوالات دوستان. من ببینم که دوستانی که مخاطب من هستن اگر سوالی دارن بفرمایند. من کامنت ها رو باز میکنم. هر بزرگواری که سوالی داشت در خدمتش هستم که بپرسه. خب تا سوالتون رو تایپ میکنید اگه سوالی باشه من میتونم به نظری تکامل هم اشاره بکنم که در مورد نظری تکامل تا حدی هم اتفاق مشابهی میفته ولی نه کاملا، به خاطر اینکه نظری تکامل یه مقداری به هر حال با عقاید دینی بیشتر چالش ایجاد میکنه، به ویژه در مورد مسئله خلقت و خلقت انسان. آیا نظری تکامل با خلقت جانداران تعارض داره یا نه؟ این اولین سوالی بود که پیدا میشد و بعد با خلقت انسان، در حالی که نظریه حالا خورشید مرکزی خیلی با اصل مسئله خلقت ارتباط مستقیم پیدا نمی‌کرد. خب فکر میکنم که سوالی نیست. اگر سوالی نیست که ما میتونیم همینجا این برنامه زنده رو به پایان برسونیم. یه نفری چیزی دارید. اینطور برداشت میشه که علمای اسلامی مقابله جدی با علم جدید نداشتن، درسته؟ بله، نه تنها مقابله با علم جدید، البته ببینید بستگی داره بریم راجع به کجاش سوال. امروز من راجع به نجوم صحبت کردم. خب اینکه علما آیا با نجوم جدید مخالفت کردن یا نه، من بهتون نشون دادم که مقابله جدی نداشتن. نه تنها نداشتن بلکه برعکس اومدن ازش به عنوان سلاحی برای تبلیغ دین استفاده کردن. ولی در مورد نظریه تکامل اوضاع یکم فرق میکنه. البته علمای مختلف هم جنبه‌های مختلفی دارن، ولی یکی از علما که با نظریه تکامل اومد و کتابی نوشت به نام نقد و فلسفه داروین، در اون کتاب اسم نویسنده هم هست شیخ محمد رضا نجفی اصفهانی. شیخ محمد رضا نجفی اصفهانی که حالا ما بهش میگیم اصفهانی، ایشون کتابی نوشت به نام نقد فلسفه داروین یا داروین در سال 1331 قمری. توی اون کتابش که میشه حدود 1914 میلادی، توی اون کتابش میگه که یعنی به همون شیوه هبت‌الدین میگه که نظریه تکامل نه تنها با اسلام در تعارض نیست، بلکه اصلا کسی تکامل رو قبول نداشته باشه با عقل و قرآن تقابل داره، به خاطر اینکه شما نگاه میکنی میبینی تمام مخلوقات الهی مرحله به مرحله خلق میشن. مثالی که میزنه مثلا یه انگور شیرین که شما میل میکنی، این همینجوری از آسمون که خلق نمیشه بیفته که، بلکه اول دانه بوده، درخت شده، بعد از اون درخت مثلا شکوفه داده و اون شکوفه تبدیل شده به مثلا میوه کوچولو، بعد بزرگ شده، اول ترش بوده بعد شیرین میشه. خدا اصلا خلقتش مرحله به مرحله است. در قرآن هم همینجوری اومده، طبیعت هم همین نشون. ولی در مورد تکامل انسان اصفهانی دیگه موافق نیست، بلکه میگه نه، خلقت انسان جز ضروریات دینه و حضرت آدم همینجوری یهو از گل خلق شده و دیگه اون خلقت مرحله به مرحله راجع به انسان صادق نیست. بعد کتابش اختصاص میده به این مسئله که فکر نکنید الان اینجا اسلام با علم جدید در تعارض قرار گرفته، به خاطر اینکه همین الان دانشمندان و زیستشناسای اروپایی هم نظریه تکامل انسان رو قبول ندارن، که خب بله در اون زمان حق با ایشون بوده. در اون زمان آدمایی مثل آلفرد والس که از کله گنده ها و همکاران نزدیک داروین بوده تکامل انسان رو قبول نداشته. چارلز لایر که استاد داروین بوده و تکامل داروین رو قبول داشته، باز تکامل انسان رو قبول نداشته. واقعا چند دهه طول میکشه در اروپا هم که تمام زیستشناسا تکامل انسان رو بپذیرن. تو زمانی که اصفهانی و کتابش رو مینوشته تکامل انسان از لحاظ علمی مشکوک بوده و خیلی ها قبول نداشتن، خیلی هم دانشمندان فرنگی قبول نداشتن. در نتیجه حق داشته که این حرف رو بزنه.
ولی خب دیگه امروزه اینطور نیست دیگه. امروزه میدونید که نظریه تکامل انسان جزو مسلمات نظریه‌های علمی تو تمام دانشگاه‌های معتبر دنیاست و فلاسفه دین، چه فلاسفه مسیحی چه فلاسفه مسلمان و فلاسفه خودمون، راهکارهای دیگه‌ای پیدا کردن برای اینکه بین اینجور آیات الهی قرآن و نظریه تکامل انسان هم هماهنگی‌هایی پیدا بکنن و حالا بحث بازی است که همچنان ادامه داره. چیزی که اینجا من میخوام براتون بگم اینه که چطور حتی در مورد نظریه تکامل هم تا جایی که میشده علما سعی کردن که ازش به عنوان نه تهدید بلکه فرصت استفاده بکنن. حواستون باشه دیگه، من سخنرانی بنده، عرایض بنده جنبه تاریخی داره. من میخوام تاریخ این ماجرا رو برای شما بگم. دقت میکنید اینکه حالا توی این تاریخ ما میتونیم چه استفاده هایی توی پروژه های فلسفی و الهیاتی بکنیم، کاریه که دوستان فیلسوف باید مواجه میشن. خب سوال بعدی اینه که الان نتیجه چی شد؟ یعنی خوب همراه علم جدید یا جلو یا نه؟ خوبه یا بده که خودتون بدونید دیگه. من با خوب و بدیش کاری ندارم، من مورخم و دارم برای شما قصه مواجهه رو تعریف میکنم. نظر مسیحیان امروز در مورد تکامل چیه؟ در اون مسیحیان مختلف هم، فرق مختلف، علمای مختلف مسیحی دیدگاه‌های مختلفی دارن. مثل همین الان علمای شیعه خودمون نظرات مختلفی دارن. مثلا آیت الله مطهری کاملا مخالف بوده با نظریه تکامل. علامه طباطبایی کاملا مخالف بوده با نظریه تکامل. ولی علامه نجفی اصفهانی که الان براتون گفتم، اگه دوست داشتید مقاله منو میتونید بخونید یا کتاب مواجهه با داروین رو اگر بخونید، فصلی رو به این موضوع اختصاص دادم. اونجا مفصل تمام جزئیات بحث‌های نجفی اصفهانی و درباره نظریه تکامل و حرفای داروین رو اونجا مفصل آوردن. مسیحیان همونطور که ما میان علمای شیعه، علمای مسیحی اختلاف نظر تو این زمینه وجود داره، علمای اهل سنت تو این زمینه اختلاف نظرهای مختلف وجود داره و هر کسی نظرات مختلفی داده. یک بحث بازه، متوجه هستید؟ مسیحیان همینطورن. بحثی است باز و بستگی داره که مثلا حالا تو کلیسای کاتولیک بستگی به اون پاپی داره که هست. مثلا پاپ بندیکت که 16 که مثلا پاپ بود، خب خیلی مخالف بود و همه چیزای علم جدید و خیلی چیزای علم جدید مخالف بود. ولی خب پاپ فرانسیس که اومد، خب خیلی نظراتش متفاوت و خیلی آزاداندیشانه تر و اینها بود ظاهرا. به خاطر همین یک نظر وجود نداره و بحث باز و کلی کتاب دارن هنوز تو این زمینه می‌نویسن. ما تو روایات داریم که آخر الزمان مردم شرق کف دست خودشون رو می‌بینن و برادر خودشون رو در غرب دنیا مشاهده می‌کنن. این منظور میتونه همین موبایل باشه؟ نمیدونم، من حدیث شناس نیستم. با سلام و سپاس. آیا میتوان گفت که مواجهه اندیشه دینی معاصر با نجوم ناشی از سیاست‌های استعماری بوده است یا علم جدید به مثابه یک مسئله مورد توجه علمای دین قرار گرفت؟ بله دیگه، من الان براتون گفتم که سیاست‌های تبشیری که با سیاست‌های استعماری هم قطعاً مرتبط بود، جزو انگیزه‌هایی بود که با اون میومدن و نجوم جدید و علوم جدید رو به کشورهای مثلا خاورمیانه یا چین و ژاپن می‌بردن. معمولا انگیزه‌های تبشیری و همچنین استعماری داشتن توی این بردن علوم. ولی خب این باعث نمیشه که ما فکر کنیم که علم جدید ماهیت استعماری یا ماهیت مسیحی داره. علم جدید علمی است کاملا غیر دینی. البته علم قدیم هم همینطور بود. در زمان خواجه نصرالدین طوسی هم نجوم و ریاضیات ماهیت دینی و غیر دینی نداره. اصلا ماهیت دینی بهش عنوان نداره، کاملا ماهیت غیر دینی داره. مثلا مجموع زوایای مثلث 180 درجه است یا حتی نظریاتی در مورد موقعیت زمین تو عالم و اینها. خواجه نصرالدین طوسی و ابو ریحان بیرونی و از خدمتشون دانشمندان جهان اسلام، اونها هیچ وقت نمی اومدن از روی آیات و روایات مثلا نجوم و فیزیک و شیمی و اینها رو استخراج بکنن. اون موقع هم روش شناسی علم کاملا روش شناسی مبتنی بر عقل و تجربه و استدلال بود. علم در ذات خودش غیر دینی است. علوم طبیعی منظورم. در زمان خواجه نصیر اینطوری بود. خواجه نصیر ممکن بود که انگیزه های دینی شدید داشته باشه برای اینکه خلقت الهی رو بشناسه، برای اینکه ببینه که خداوند در طبیعت چه خلقی کرده. انگیزه دینی قطعا وجود داشت، ولی دین هیچ وقت جزء منابع علم نبود، چه تو دوره اسلامی چه در علم جدید. دقت می‌کنید؟ به خاطر همین علم ماهیتش نمیتونه استعماری یا مسیحی یا یهودی یا مسلمان، هیچ کدوم اینا نمیتونه ماهیتش باشه. علم مثلا ویژگیش و ماهیتش فراملیت بودن و فرامذهبی بودنه. به خاطر همین آدم‌های از
مذاهب مختلف میتونن بیان و توی دانشگاه مختلف درس بخونن بدون اینکه مذهبشون به طور مستقیم ربط داشته باشه. شما مثلا میدونید پروفسور عبدالسلام مسلمان با پروفسور با یه اسمش رو فراموش کردم، با یه فیزیکدان غیر مسلمان با همدیگه یه جایزه نوبل گرفتن. یعنی ربطی مذهبشون ربطی نداره، ولی از این علم به عنوان سلاح میشه استفاده کرد، به عنوان روش تبلیغ دین میشه استفاده کرد. همونطور که مسیحی ها میکردن، همونطور که مسلمان ها کردن، همونطور که مثلا توی چین هم همین اتفاق افتاده. اتفاقا مثلا فرض بکنید هندی ها، تا براتون جالب باشه، هندوها کلی از نظریات علمی جدید رو توی کتاب دینی خودشون پیدا کردن. همونطور که مثلا ما این چیزا رو توی کتاب دینیمون پیدا میکنیم، اونا هم همین کارو کردن. و گفتم بعد اصلا از قبل در وداها نوشته شده که خورشید در مرکز عالمه، در وداها نوشته شده که مثلا زمین عالم مثلا به همدیگه چسبیده بوده و مثلا باز انفجار بزرگ در وداها اومده. کلی نظرات علمی جدید رو اونا تو وداها پیدا میکنن، در حالی که خب میدونید وداها کاملا ریشه شرک‌آلود و کفرآمیز داره. یعنی وداها خیلی سخت، چون اصلا دین ابراهیمی نیستن و کاملا به بت‌پرستی خیلی شبیه دارن. ولی اونا میتونن این کارو بکنن، به خاطر اینکه به حال متون دینی متون ادبی هستن، از جهت ظاهر جنبه از ادبی دارن و به حال شرح و تعویل اینها یه مقدار در دست مخاطبه دیگه. خواننده است که میتونه در شرح و تعویل اون برداشتایی که میخواد رو هم از اون متن داشته باشه. درباره منشأ باورهای کیهانشناختی اسلام مثل آنچه درباره زمین و قرار گرفتنش روی شاخ گاو فرمودید چه اطلاعاتی در دست دارید؟ اینکه این روایات چجوری به وجود اومده باز من مورخ نمیتونم در موردش نظر بدم، ولی بعضی از این روایات و بعضی از این آیات و روایات رو توی شبیهش رو توی اساطیر بابلی و اینها میشه پیدا کرد. حالا اینکه آیا واقعا اینها از اونا گرفتن، اونا از اینا گرفتن، همشون ریشه مشترک الهی دارن، این نمیدونم دیگه. من خیلی در این زمینه اطلاعاتی ندارم. اگر بگیم فرایند تکمیل گیاه از دانه به گل تکامل داروین محسوب میشه، خب اینجوری انسان هم از نوزادی تا بزرگسالی شامل نظریه تکامل میشه. خیلی حرف قشنگی زدید. بله، خب واقعیتش اینه که رشد یک گیاه جاندار ربطی به طور مستقیم به تکامل نداره. تکامل یعنی گونه‌زایی، تبدیل شدن گونه های زنده به هم دیگه، در حالی که رشد یک جاندار مثلا از دانه به درخت یا مثلا از جنین به نوزاد و بلوغ و اینها، این خودش این ربطی به مستقیم به تکامل نداره. ولی اینجا این استدلالی که من گفتم، استدلال نجفی اصفهانی، میخواست بگه که ببینید که خداوند درباره رشد مثلا جانداران مرحله به مرحله است. اینجوری نیستش که مثلا موجودات زنده همینجوری یهو در حالت بلوغ خلق بشن، بلکه یه فرایندی رو طی میکنن. این طی شدن فرایند چیزیه که خب توی رشد وجود داره، میتونه در گونه‌زایی هم باشه. اما یه همچین استدلالی میخواسته بکنه فکر میکنم. و این تشبیه بین رشد و تکامل یک ویژگی، یک نظریه‌ای بوده توی نظرات زیستشناسی فرنگی. امروز هم حتی این نظریه وجود داره و اونم اینه که هر معمولا جانداران، مثلا جانداران منظورم پستانداران و خزندگان و اینها، نه گیاهان، این مهره‌داران بیشتر، مهره‌داران، جنین مهره‌داران رو که نگاه میکنیم میبینیم که مسیری که یه جنین طی میکنه تا برسه به نوزادی در جانداران مختلف خیلی مشابهه. حتی پستانداران در یک دوره آبشوش پیدا میکنن و اون آبشوش هاشون به شش تبدیل میشه. یعنی مسیر رشد، مسیر تکامل رو تکرار میکنه. البته همیشه به طور دقیق اتفاق نمیفته، بعضی مراحل رو میپره، ولی این یکی از ویژگی‌های خیلی جالب جنین شناسی مهره‌دارانه. مهره‌داران جنیناشون به هم شبیه و فرایند رشد جنین، فرایند تکامل قبلی اون جاندار رو تکرار میکنه. دقت میکنید؟ از این جهت اینا هم یه ربطی به هم دیگه دارن. خب بیشتر به نظر علما پرداختید که مفسر یا محدث بودن. میشه دیدگاه متکلمانی مثل ملا صدرا یا حتی بعدترش ملا سبزواری هم در خصوص علوم جدید به خصوص در مورد خب عرض کنم که ملا صدرا که اصلا خیلی قدیمه، یعنی در زمان ملا
ملا صدرا اصلا علم جدید به ایران نیامده بوده. در زمان ملا هادی سبزواری هم اظهار نظر زیادی اینا نکردن در مورد علم جدید. فلاسفه دوره قاجار، حالا چه ملا هادی سبزواری چه عرض کنم خدمت شما که مثلا حاج آقای جلوه، زنوزی و بعضی دیگه از فلاسفه دوره قاجار در مورد علم جدید اظهار نظرهای چندانی نکردند. اگر هم کردند نیاز به پژوهش‌های بیشتری داره که من ببینم. من ندیدم، بهتره که نگم نکردم، بهتره که بگم من در این زمینه تخصصی ندارم و پژوهشی تو این زمینه من نکردم. کتابی دارن آقای عرض کنم که دکتر مجتهدی، مواجهه ایرانیان با فلسفه های جدید غربی. اون کتاب رو در این زمینه بخونید اگر دوست دارید بدونید که فلاسفه ما چه مواجهه‌ای با داشته. اصلا اون کتاب هم بیشتر تمرکزش رو فلسفه های جدیده نه روی علوم جدید. مواجهه با علوم جدید رو کسی تو ایران زیاد کار نکرده، ما خودمون تازه شروع کردیم این کارو. آیا شواهدی برای انتقال دیدگاه مکانیکی به طبیعت در جهان اسلام وجود داره؟ چه سوال قشنگی، آفرین. عرض کنم خدمت شما که خب مکانیک گرایی رو من فقط یه توضیح کوتاه بگم. مکانیک گرایی فلسفه‌ای است که توی قرن 17 توی اروپا شکل گرفت و در تقابل با فلسفه ارسطو. فلسفه ارسطو اتفاقاتی که تو جهان میفته، مثلا تو جهان طبیعی، رو بر اساس وجود قوه‌هایی میدانست. مثلا اینکه چرا فلز در مواجهه با گرما بزرگ میشه؟ چون طبعش اینجوری. چرا وقتی سرد میشه کوچیک میشه؟ چون طبعش اینجوری اقتضا میکنه. یعنی اینجوری میفهمیدن بر اساس قوه‌های مجزا. ولی مکانیک گرایی میاد میگه که فلز بزرگ میشه چون اتم‌هاش دارن جنبش میکنن و اون جنبش‌ها میخواد جا وا بکنه و فلز بزرگتر میشه تا جنبش اتم‌ها اجازه بده که این جنبش اتم‌ها اجازه مانور بده. مکانیک گراها میگن تمام جهان ماشینی است، این اجزای این ماشین دارن همدیگه رو هل میدن یا دارن همدیگه رو میکشن و هیچ کدوم از این اجزا شعوری ندارن، غایتی ندارن. برعکس فلسفه ارسطو که برای پدیده‌های طبیعی غایتی تصور میکنه، مثلا سنگ میفته چون غایتش اقتضا میکنه، غایت سنگ رسیدن به مرکز عالم. در حالی که در نظریه نیوتن چی بود؟ میگفت چیزی اینو میکشه، نیروی جاذبه اینو میکشه. در نتیجه مکانیک گرایی، حالت مکانیک گرایان قرن 17 یه شکلی بودن. مثلا نیوتن یه تحولی تو مکانیک گرایی بود و مکانیک کوانتومی که خیلی فرق میکنه با مکانیک گرایی قرن 17 و 18. ولی باز به هر حال به یه معنا مکانیکیست، یعنی اجزایی که به شیوه ریاضی اونا رو میتونیم بفهمیم و جهان رو میشه به شکل ماشینی. در مورد این موضوع اتفاقا همین علامه نجفی اصفهانی اظهار نظر کرده، چون همونطور که میدونید نظریه تکامل نظریه‌ای است که میخواد بگه ما چطوری میتونیم به وجود اومدن جانداران رو به شیوه مکانیکی تبیین بکنیم. یعنی قبل از داروین همه داشتن کار کردن جهان رو به شیوه مکانیکی تبیین میکردن، بعد آدمایی پیدا شدن که به وجود اومدن جهان رو هم به شیوه مکانیکی تبیین بکنن. مثلا لاپلاس یا حتی کانت میگفتن که اگه گاز و غبار اولیه باشه بر اساس قوانین نیوتن این به شکل مکانیکی میتونه بره و منظومه شمسی رو بسازه. یا مثلا چارلز لایر استاد داروین میگفتش که ما اگر همین فرآیندهای با باد و بارونی که الان رو کره زمین داریم و داشته باشیم، همینا به شیوه مکانیکی میتونن این کوه‌ها و دشت‌ها و دریاها رو به وجود آورده باشن. و داروین میگفتش که بر اساس همین قوانین مکانیکی میشه به وجود اومدن جانداران رو هم تبیین کرد و تغییر کردن و گونه‌زایی رو هم میشه تبیین کرد. این یعنی دو مرحله مکانیک گرایی. یه مرحله مکانیک گرایی که جهان چگونه مکانیکی کار میکنه، دو اینکه جهان چگونه مکانیکی به وجود اومده. اینا مکانیک گرایی. علامه نجفی اصفهانی معتقد بوده که یه روایتی پیدا کرده بوده که این روایت با مکانیک گرایی میخورده و اونم این روایت میگه که اولا ان یجری الامور الا به اسبابها، یعنی خداوند ابا میکنه که امور را جاری کنه مگر با اسبابش. یعنی اینکه طبیعی است که اتفاقاتی که توی عالم میفته بر اساس اسباب و عللی میفته. البته این به طور مستقیم مکانیک گرایی رو نمیگه و علامه نجفی هم مفهوم مکانیک گرایی رو با اون شکلی که ما امروز، اون شکلی که واقعی بوده درک نکرده بوده.
ولی می‌خواسته بگه که اشکالی نداره که ما فکر کنیم مثلا جهان به شیوه مکانیکی میتونه داره کار میکنه، خودش مثلا جانداران رو خلق بکنه. اینکه ما میبینیم یه سری قوانین طبیعت خودشون میتونن جانداران به وجود بیارن و باعث تحول این جانداران بشن، این لزوما میتونه تعارضی با خلقت الهی نداشته باشه، چون خداوند خلقت رو ممکنه از طریق اسبابش انجام بده. این در واقع برداشته بود. حالا بر این اساس شاید بشه اینجوری برداشت کرد. ولی قبل از این، یعنی تو جهان اسلام، حالا برگردیم به سوال شما، در جهان اسلام مکانیک گرایی به اون مفهومی که تو قرن 17 ما داریم به وجود نیامده. حتی اتم گرایان دوره اسلامی، منظورم از افرادی مثل ابو حذیل علاف هستش که به نوعی جزء لایتجزا یا جوهر فرد قائل بودن. این جزء لایتجزای اونا با اتم دموکریتوسی، با اتم مکانیکی فرق داشت. یعنی اینطور نبوده که اصلا یه ذرات ریز مادی سفتی باشه که اینا به هم دیگه برخورد بکنن و بگه تمام جهان از این ذرات ساخته شده، بلکه بیشتر ذرات متافیزیکی رو ابو حذیل علاف و دیگر قائلان به جزء لایتجزا ازش حرف میزدن که دائما این ذرات دارن خلق میشن، نه که ذرات مادی باشن صرفا. به خاطر همین به اون معنا مکانیک گرایی، دیدگاه مکانیکی تو جهان اسلام، توی فیزیک مخصوصا وجود نداشت. ولی به یه معنای دیگه ایشان توی نجوم بطلمیوسی و علم هیئت که تو جهان اسلام رایج بوده، حرکت این افلاک و اینکه این افلاک همدیگر رو تکون میدن. اصلا شما وقتی کیهان بطلمیوسی نگاه میکنی مثل یه ماشینه، مثل توی یه ساعته، مثل یه ساعت که چرخدنده‌ها دارن همدیگر رو میچرخونن و در نهایت عقربه های ساعت کار میکنن. کیهان بطلمیوسی هم همینطوریه. یه سری فلکن، فلک های کروی تو در تو با زاویه ها و سرعت های بسیار مشخص و دقیق، و اینا همدیگر رو میچرخونن و در نهایت حرکت ظاهری سیارات که کند و تند میشن و گاهی برمیگردن عقب و میرن جلو و اینا، همه اینا رو میتونه ایجاد بکنه. حتی بطلمیوس تو کتاب الاختصاص خودش یه بار اشاره کرده بوده، نوشته بوده که این کتاب من و کسایی که میخوان ماشینای مکانیکی درست بکنن از حرکات سیارات، با این کتاب من میتونن این کارو بکنن. یعنی چی؟ یعنی خودش هم فهمیده بوده که کیهان شناسیش چقدر شبیه به یه ماشینه. مثلا کلمه ماشین رو به کار برد، میخانیکا رو به کار برده بوده که تو ترجمه عربیش هم همین کلمه میخانیکا اومده. دقت میکنید؟ منظورم اینه که کاملا این وجود داشت. ولی خب به هر حال افلاک به واسطه نفوس، نفسی که به اون افلاک تعلق میگرفته حرکت میکردن در نجوم بطلمیوسی و خب این دیگه اون جنبه مکانیکیش رو از بین میبرده. ولی خب به هر حال من فکر میکنم به این معنا یه چیزی شبیه به مکانیک گرایی وجود داشته، ولی خب اون چیزی که ما بهش مکانیک گرایی قرن 17 میگیم تو جهان اسلام وجود نداشته. دچار مغالطه اشتراک لفظ رو در مورد کدوم سوالتون دارین میگین؟ نه مغالطه نبوده دیگه، براتون گفتم در واقع از این استدلال استفاده کرده که بگه همونطور که در مورد رشد جانداران میشه خداوند به طور مستقیم نقش نداشته باشه و میشه که مرحله به مرحله باشه، میتونیم بپذیریم که حتی در مورد گونه‌زایی هم اینطوری باشه. یعنی میتونیم بپذیریم. حالا به هر حال اینجوری بوده دیگه. حالا ایشون یه بارم با علم جدید موافقت کرده، شما ازش ایراد میگیرید. نظریات الهازن همون ابن هیثم یا خازنی در میزان الحکمه نظریات فیزیک جدید نبود؟ ببینید فیزیک جدید جنبه‌های مختلفی داره دیگه. من الان راجع به مکانیک صحبت کردم. مکانیک بیشتر منظورم حرکت شناسی بود و نیروشناسی. مکانیک چند تا شاخه داره دیگه. یه شاخه از مکانیک همونطوری گفتم حرکت شناسیه، سینماتیکه که گالیله به وجودش اومد. یه بخش دیگهش نیروشناسیه، دینامیک، که اون بخش نیوتن به وجود آورد. به طور حالا به حال نیوتن که بگیم به وجود آورد یعنی که تثبیتش کرد. ولی یه بخش دیگه از فیزیک هستش که استاتیکه، بحث در مورد مثلا اهرم‌ها، قرقره ها، اونها دیگه مال فیزیک جدید نیست. از زمان ارشمیدس، از پیش از زمان ارشمیدس استاتیک و هیدروستاتیک به وجود اومده بود و تو دوره اسلامی هم رایج بود. به همین ببخشید قطع شدیم یه لحظه.
شد یا قطع شد، فکر کنم به خاطر اینکه 1 ساعت پر شده بود و بعد از 1 ساعت این لایو قطع میشه. دوستانی که سوالاتشون رو من جواب ندادم لطفا دوباره سوالشون رو بنویسن. خب اون دوستی که من داشتم سوالش جواب میدادم کی بود؟ همین آقای برق اینستا بود. آقای برق اینستا، سوال شما رو داشتم جواب میدادم. شما اگر اومدی من ادامه‌ش رو بگم. لطفا سوالاتتون رو دوباره بنویسید، اونایی که سوالاتشون رو جواب پیدا نکرد. خب من ادامه بدم. خب آره دیداشم گفتم که خازنی هم خب کاری که کرده چی بوده؟ خازنی اومده مثلا میزان الحکمه یه نوع ترازوی خاصه که نمونه های ابتدایی ترش قبل از اون وجود داشته و مال او خیلی پیشرفته تره و کارش چیه؟ اینکه بتونه از طریق هیدروستاتیک، یعنی از همون طریق قانون ارشمیدس مال یونان خیلی قدیمه، از طریق اون بتونه چیکار جرم حجمی یا چگالی اجسام رو مثل طلا و نقره و اینا رو به دست بیاره با تجربه. این بخش از فیزیک در دنیای باستان یعنی در یونان و دوره اسلامی وجود داشته، ولی نیروشناسی و حرکت شناسی یعنی دینامیک و سینماتیک هنوز وجود نداشته. ابن هیثم هم همینطور. ابن هیثم مربوط میشه به اون بخشی از علم فیزیک که ما بهش میگیم اپتیک. در زمان ابن هیثم بهش میگفتن علم المناظر. بله در اون قسمت هم تحولات بسیار بزرگی در علم دوره اسلامی اتفاق افتاده که حالا دیگه اینجا بحثش نیست که ما در موردش صحبت بکنیم. علم اپتیک علمی بود که از یونان اومده بود در مورد دیدن اشیا به طور مستقیم یا با آینه و همچنین تشکیل شده و همچنین کار عدسی‌ها. اینا مفصل تو دوره اسلامی تحولات بسیار بزرگی اتفاق افتاد، به ویژه ابن هیثم این کارو کرد. اون سوالی که دوستان پرسید در مورد مکانیک گرایی بود. تازه مکانیک گرایی فلسفه است که جهان رو به شکل یک ماشین ببینه، دینامیکش رو با ماشینی ببینه، سینماتیکش رو ماشینی ببینه و اون یه چیز دیگه است. مکانیک گرایی یه چیزی است که ما تو جهان اسلام نه علم مکانیک به معنای سینماتیک و نیروشناسی داشتیم و نه فلسفه مکانیک گرایی رو. خب اینو من اطلاع ندارم. ابن فرناس به اعتراف ویلدوران، اعتراف که ادبیات خوبی نیست دوست من. اعتراف یعنی انگار ویلدوران تو گذاشته بودیم گلوشو فشار میدادیم که اعتراف کن که همه علم و دانش دست ما ایرانی ها بوده و ما مسلمان بوده. اعتراف کردن خوبی نیست. ابن فرناس تحقیقی نکردن ولی فکر نمی کنم اونی که اینجا گفته شده باشه. ویلدوران هم به هر حال اصلا مورخ علم نیست، متوجه هستید؟ مورخ عمومی است. با خیلی با علم و دانش و شیوه تاریخ نگاری علم آشنایی نداشته. ولی حالا اینو دوست داشته باشید میتونم تحقیق در موردش بکنم. خب دوستان اگر سوالاتتون رو جهان اسلام تا کجا توانست همراه با علم روز خوب پیش بره؟ اگر منظورتون از دوران اسلامی است، جهان اسلام به معنای پیش از قرن 19 که علم روز علمی بود که تو جهان اسلام بود، یعنی پیشرفته ترین علم زمان علمی بود که در جهان اسلام بود، یعنی از علم چینی و ژاپنی اینا قوی تر بود. البته تا قرن 16 و 17 میشه این حرف رو زد. از قرن 16 و 17 دیگه اروپایی ها پرچم علم رو دست میگیرن و تحولات بسیار بزرگی در علم غربی اتفاق میفته که در علم دوره اسلامی دیگه اتفاق نمیفته. حالا تمرکز بیشتر تو قرن 16 هم به ویژه قرن 17 هم هستش که انقلاب علمی توی اروپا اتفاق میفته و دیگه جهان اسلام اصلا بیخبر بوده از تحولاتی که داره اونجا اتفاق میفته تا اواخر قرن 18 هم و اوایل قرن 19 هم هستش که حالا اول ترک‌های عثمانی بیشتر با علم جدید تو قرن 18 هم آشنا میشن، بعد با یه تأخیر ایرانی ها مثلا آشنا میشن
و بقیه جاهای جهان اسلام. حالا از اون طرف هم هندوستان هم با زودتر از ما ایرانی ها با پیشرفت‌های علم جدید آشنا میشن، به خاطر اینکه هندی ها کمپانی هند شرقی از بریتانیا میان و در اونجا ساکن میشن. اونا یه مقدار از قرن 18 اتفاق براشون میفته، در ایران از قرن 19 اتفاق میفته و دیگه علم جهان اسلام دیگه در رقابت با علم جدید اروپایی خیلی زود مضمحل میشه و جاشو به علم جدید. خب اگر سوالی نیست مرخص میشم از خدمتتون. کتاب تاریخ مصور تکنولوژی اسلامی چه اعتبار تاریخ؟ اون کتاب خوبیه. اگه اونجا در مورد ابن فرناس نوشته کتاب معتبریه. من اتفاقا من هم شما هم پرسید خواستم برم اون کتاب رو نگاه کنم. کتاب خوبیه. علت اصلی مشکلات اقتصادی در این کندی دخیل بوده. کندی چی؟ سوالتون رو نمیدونم منظورتون چیه. ولی اگه منظورتون این هستش که آیا اروپایی‌ها به دلیل پیشرفت‌های اقتصادی بود که تونستن به دستاوردهای علمی جدید برسن، تا حد زیادی درسته. یعنی اصلا آغاز جهان در واقع وجود طبقه بورژوا مخصوصا توی قرن‌های بعدتر بیشتر اتفاق میفته، ولی توانایی‌های اقتصادی مختلف و عرض کنم خدمت شما که پیشرفت‌های تجاری مخصوصا تجاری که مثلا جمهوری ونیز و در ایتالیا شاهدش هستیم و بعد آهسته آهسته کارخونه‌هایی که اونجا ساخته میشه خیلی در ایجاد شدن علم جدید در اروپا نقش بسیار قوی و مستقیمی داشته. ولی خب تو جهان اسلام این تحولات اقتصادی و این دستاوردهای تجاری عظیم، این روح سرمایه‌داری به اون معنا وجود پیدا نکرده بوده. شاید یکی از دلایل این که به هر حال ثروت زیادی توی اروپا مخصوصا حالا در ابتدا در ایتالیا و اینها و بعد توی انگلستان و اینها جمع میشه و اینها زمینه سازی میکنه برای تحولات علمی، اونجا خب زودتر اتفاق میفته دیگه. کشف آمریکا دوباره پول زیادی رو سرازیر میکنه به اروپا. کشف آمریکا. بله. اگه دوست داشتید در مورد این زمینه‌های اقتصادی تحولات علمی تو اروپا یه چند تا مقاله من یه زمانی خوندم و یه چیزی نوشتم. یه تحلیلی از اون مقالات بود به نام تاریخ نگاری برونگرایانه علم. اگه اسم من رو بزنید تو گوگل و همراه تاریخ نگاری برونگرایانه علم، اونجا این مقاله بد نیست. شاید آرای من نیست، آرای چند تا از مورخای علمی که اومدن این عوامل اقتصادی رو تا ایجاد شدن انقلاب علمی تو اروپا رو بررسی کردن. خب بیشتر از این دیگه وقتتون نمیگیرم. آقای دکتر صادقی عزیز رئیس ما در پژوهشکده تاریخ علم من میبینم که اینجا پیوستن. سلام عرض میکنم بهشون. خب خیلی خوب به موقع اومدید، چون که اگه یکم زودتر میومدید دیگه این حرفای من ممکن بود سرتون رو درد بیاره. انشالله حالا ما خدمتتون هم هستیم. خیلی خوب. بسیار خوب. حالا اینا ضبط میشه دیگه، انشالله میذارنشون اینا رو به سوی. الان اینا رو من میذارم میاد رو صفحه و تا 24 ساعت هست و بعدش هم احتمالا اینا رو نگه میدارن روی آپارات میذارن. مواظب خودتون باشید و اگر علاقه‌مند بودید به پژوهشکده تاریخ علم مرتبط بشید. ما این در پژوهشکده تاریخ علم در گرایش‌های مختلف تاریخ علم در مقطع ارشد دانشجو میگیریم. از هر رشته‌ای که هستید میتونید تو کنکور شرکت بکنید. همچنین اگر علاقه‌مند باشید به اگر ارشد دارید، ما انشاءالله به زودی دکتریمون راه میفته، دکتری تاریخ علم انشاءالله به زودی راه میفته و ما میتونیم توی این زمین توی این مقطع هم دانشجو بگیریم. برای ارتباط با پژوهشکده ما میتونید از طریق کانال غیر رسمی پژوهشکده در تلگرام با عنوان هیس آف سای، حالا من میتونم براتون تایپ کنم، هیس آف سای، اینو توی تلگرام بزنید. آره اینو توی تلگرام بزنید میتونید توی کانال پژوهشکده، کانالی است که مال پژوهشکده نیست، کانال رسمی نیست، ولی کانالی است که بعضی از بچه‌ها و دوستان اخبار و سخنرانی‌ها و اینا رو توش میذارن.
میتونید از اون طریق متصل بشید. صفحه اینستاگرام منم امیر گمینی هست، اونجا اگه باشید من معمولا اخبار سخنرانی ها و اینا رو میذارم و اینجوری اگه دوست داشته باشید میتونید با پژوهشکده بیشتر ارتباط بگیرید. ممنونم از شما، هم متشکرم.